توجه به سیستم های بسته پیش زمینه آماده سازی اذهان عمومی برای حذف بنزین 1500 تومانی از نظر من این کار کاملا عامدانه و از داخل صورت گرفته. گمان زنی ها درباره وضعیت سوخت‌رسانی در ایران، آیا قرار است در سالگرد اعتراضات آبان بنزین سهمیه ای حذف شود؟ با یک روزنامه نگار حوزه انرژی گفتگو می‌کنیم و از او درباره بحران احتمالی کمبود سوخت در ایران می‌پرسیم و اینکه چرا وزارت نفت برای توزیع سوخت ارزان اقدام نمی‌کند. همچنین مدیر مؤسسه مطالعات سیاستگذاری سایبری در اسرائیل همراه ماست. از او می‌پرسیم چرا ایران با وجود گذشت 5 روز هنوز نتوانسته حدود نیمی از جایگاه‌های سوخت را به مدار بازگرداند. همچنین در برنامه امشب اولین نشست حضوری رهبران 20 قدرت اقتصادی جهان بعد از 2 سال در روم، ایران و افغانستان از موضوع گفتگوها. هم درد زایمان می‌کشند و هم آزار کلامی و جسمی را تحمل می‌کنند. زنان ایرانی از بدرفتاری بعضی اعضای کادر اتاق زایمان بیمارستان‌ها می‌گویند. لیست آلوده زندان، گزارش تحقیقی بی بی سی فارسی از وضعیت کار و غذا در زندان‌های ایران. و ورود 29 پناهجوی اقلیت جنسی و جنسیتی از افغانستان به بریتانیا. شصت دقیقه زنده از بی بی سی در لندن. سلام، به 60 دقیقه امشب خوش آمدید. 5 روز بعد از حمله سایبری به پمپ بنزین ها در ایران، هزاران جایگاه سوخت هنوز به سامانه هوشمند وصل نشدند. در بسیاری از جایگاه ها خبری از بنزین سهمیه ای نیست و تنها می توان بنزین 3000 تومانی خرید. مقام ها قبلا گفته بودند که مشکل یک روزه حل می شود، ولی حالا وعده دوشنبه را می دهند. از چگونگی انجام این حمله سایبری و ابعاد آن هم هنوز جزئیاتی منتشر نشده، جز اینکه بعضی مسئولان معتقدند کار کشور خارجی بوده. از سوی دیگر رسانه‌های اسرائیل میگویند که سرورهای شرکت اینترنتی سایبر سرب در این کشور هک شده. این رسانه‌های گروه هکر ایرانی به نام سایه سیاه را عامل این حمله معرفی کردند. آیا این حمله سایبری همان اقدام تلافی جویانه ای است که بعضی مسئولان ایران در روزهای گذشته وعده آن را داده بودند؟ اگر چنین فرضی درست باشد، ضربه های سایبری ایران و اسرائیل به یکدیگر تا کجا پیش خواهد رفت و چرا مسئولان در ایران از رفع اختلال در سیستم توزیع بنزین ناتوانند؟ بیشتر در این باره حرف می‌زنیم. اول گزارشی ببینیم از مهرزاد کهنروز. آبان ماه است، ماهی پر حادثه، ماه بنزین و اعتراض. سالیان سال خرداد ماه یادآور و تجلی اتفاقات و تحولات سیاسی در ایران بود، دوران اما عوض شده. صدای اعتراض حالا اکنون در خیابان بلندتر است. از 2 سال پیش و اعتراضات خونین آبان ماه، صدها کشته و هزاران مجروح به گرانی بنزین، این بار هم بحث بر سر بنزین است. سامانه سوخت رسانی هک شده، پمپ بنزین ها از کار افتاده، کارت سوخت برای بنزین 1500 تومانی کار نمی کند، تقریبا نیمی از جایگاه ها از کار افتاده. در سطح تهران الان از 361 جایگاهی که الان داریم 195 تاش الان در واقع آماده شدن، الان ارتباط برقرار هستش. طبیعتا همکاران مردم عزیز میتونن این ارتباط سهمی بندی رو بر انجام بدن. تو بقیه جایگاه 125 تایی باقی مانده هم هستن که اونها تنظیماتشون به صورت کامل انجام شده، نصب سیستم انجام شده و ما الان به لحاظ برخی از مشکلات که حالا مشکلات ارتباطی بوده، همکارا در داخل جایگاه مراجعه میکنن و تدریجا این اشکالات برطرف میشه. در سطح کل کشور از حدود 3800 جایگاه نزدیک 2000 جایگاه هستش که الان در واقع امکان سهمی بندی و استفاده از کارت هوشمند فراهم شده. به نوعی بالای 55% در واقع این فضا برای سوختگیری
از طریق کارت هوشمند مهیا هست. خودروداران نمی توانستند از سهمیه بنزین 1500 تومانی خود استفاده کنند. برخی رسانه ها از جمله نور نیوز و صدا و سیما سایبری بودن اختلال در جایگاه های سوخت را تایید کردند. اتفاقی که برای سامانه های سوخت رسانی در ایران افتاده اتفاق عجیبی است. زمان آن، نوع آن. ساعت از آغاز این اختلال گفته احتمال حمله سایبری وجود دارد و این موضوع هنوز در دست بررسی است. هدایت مصرف کننده برای استفاده از بنزین 3000 تومانی، آن چیزی که صدها تن در اعتراض به آن در آبان ماه کشته شدند، برای برخی شک برانگیز است. به عنوان یک طراح سایت و کسی که 10 سال امنیت شبکه کار کرده، از نظر من نه پای هکی در میون بوده نه هکری با توجه به سیستم‌های بسته داخلی. از نظر من این کار کاملا عامدانه و از داخل صورت گرفته و 2 تا تارگت اصلی رو دنبال کرده. یکیش حذف پیش زمینه آماده سازی اذهان عمومی برای حذف بنزین 1500 تومانی و ضرورت الزام اجرای طرح صیانت از اینترنت ملی. اما مقام ها در ایران عناصری در خارج را مقصر می دانند. احتمالاً شاید به زن آنها به قصد خشمگین کردن مردم در آبان ماه. این حمله احتمالاً توسط یک کشور خارجی انجام شده. الان زود هست که ما اعلام بکنیم که کدوم کشور یا به چه صورت بوده. هدفشون ایجاد اختلال در خدمت رسانی با مردم هست. متاسفانه اخیراً ما در سیستم راهنمون هم شاهد یه همچین اختلال گسترده‌ای بودیم که توانستیم با توان سایبری که در کشور وجود داره رفع عیب بکنیم در ظرف ساعت کمی. امروز هم اسرائیلی ها گفتند هکرهای ایرانی شرکت اینترنتی سایبر سرو را پایین آوردند. ادعای اسرائیلی ها به دنبال ادعاهای ایران، دعوا در دنیای سایبر است. در کف خیابان اما و دنیای واقعی، بسیاری دبه به دست به دنبال بنزین سوبسیدی. آنها که توان رفتن به سمت بنزین 3000 تومانی را ندارند در آبان ماه پرحادثه. مرصد کهنروز، بی بی سی. عطا حسینیان، روزنامه‌نگار حوزه انرژی از برلین با ما هستن. آقای حسینیان، همونطور که در گزارش هم اشاره شد، به هر حال الان مردم مجبور شدن چند روزیه که بنزین 3000 تومانی بخرن و امکانش برای خیلی ها فراهم نیستش. چرا به نظر شما دولت الان کاری نمی‌کنه که بنزین ارزان‌تر در اختیار مردم قرار بگیره؟ من سلام عرض می‌کنم خدمت شما و همه بینندگان عزیز. خیلی دوست دارم اینو که با یه نگاه دیگه‌ای به این موضوع بپردازیم که شاید جواب سوال شما تو این نگاه مستتر باشه. ما عملا در تولید بنزین به زعم دوستان خودکفا شدیم و نزدیک 115 میلیون لیتر در روز بنزین تولید میکنیم. اما چیزی که اتفاق افتاده اینه که تو این 2-3 سال اخیر پیک مصرفی ما و روند مصرفی بنزین در کشور داره به این مرز تولید میرسه. اگر توجه کنیم به آماری که جمهوری اسلامی تو این 2 سال اخیر به صادرات بنزین و حجم صادرات بنزین به همسایگان، به کشورهای همسایه داشته و سعی کرده این تفاوت تحریم‌های حوزه نفت خام رو از این قبل جبران کنه، من میتونم توی یه جمله بگم که جمهوری اسلامی عملاً دیگه نداره بنزینی که بخواد حالا ارزون‌تر به در اختیار مردم بذاره. این نداشتن به این معنی نیست که بنزینی وجود نداره، واسهش صرف نمیکنه. همین الان بنزین 1500 تومان با تورم 50% واسه جمهوری اسلامی ضرر مطلقه، چون جمهوری اسلامی الان بنزین رو تقریبا با قیمت 30 الی 40 سنت در لیتر صادر میکنه. با میانگین قیمت 27-25 دلار شما اگر حساب کنین، نرخ بنزینی که جمهوری اسلامی داره صادر میکنه 11000 تومانه.
کدوم عقل سلیمی قبول میکنه 11000 تومان رو ول کنه و بیاد به مردم 1500 تومانی بنزین رو بده و مردم اونو مصرف کنن بسوزونن با همین ماشینایی که حالا تولید میشه در داخل که میانگین دو برابر ماشینهای استاندارد جهانی مصرف بنزین داره؟ پس شما فکر میکنید که احتمال این هست که قیمت بنزین بالا بره، چون یه شک و شبهه بر بعضی پیش اومده که خب الان که بنزین 1500 تومانی نیست و مجبورن 3000 تومانی بزنن، شاید دارن مصرف کننده ها به این سمت هدایت میشن. من نیت مسئولان جمهوری اسلامی نیتشون نمیدونم، نمیتونم نیت خوانی کنم، اما بر اساس آمار و ارقام، اعداد و جداولی که وجود داره، گزارش تفریق بودجه که همین چند وقت پیش مجلس منتشر کرد از سال گذشته، تقریبا ایران 400000 میلیارد تومان سوبسید داده فقط واسه حامل های انرژی، یعنی بنزین 11000 تومانی رو دولت ایران 1500 تومان یا 3000 تومان، حتی اگر 3000 تومان هم ما در نظر بگیریم، در اختیار مردم گذاشته و این بنزین تو داخل کشور مصرف شده. اعداد و ارقام میگن که جمهوری اسلامی دیر یا زود این کارو میکنه. حالا اگر شما تورم دو سال گذشته هم در نظر بگیریم که 50% بوده، خود مردم هم حساب کتاب کنن اصلا جور در نمیاد. چه جوری میشه مثلا همه چیز تو این دو سال چندین برابر شده اما بنزین همچنان 1500 تومان مونده، 3000 تومان مونده؟ جمهوری اسلامی ناچار این قیمت‌ها رو افزایش بده. حالا اینکه کی، من دقیقاً نمیدونم. حدس من اینه که لایحه بودجه که بیاد، ما در لایحه بودجه احتمالاً یه برنامه‌هایی خواهیم داشت. من حس می‌کنم که جمهوری اسلامی بر اساس تجربه‌ای که تو همین سال‌ها ما داشتیم داره به مرگ می‌گیره که مردم به تب راضی بشن، یعنی داره کم کم آماده میکنه شرایط رو که بعد حالا اون جدول بنزین حتی اگر توی ایران ارزون باشه باید به نسبت به کشورهای دیگه باید به پایه حقوق کارگر هم نگاه کرد و اینکه برفرض هر کسی در هر کشوری با حقوقی که داره چند لیتر میتونه بنزین بزنه. اگر اونطوری بخوایم حساب کنیم توی ایران همین بنزین 1500 تومانی هم برای مردم خیلی گران در میاد. دقیقاً من هر شما رو تایید میکنم، اما مردم اینا سالهاست که دارن به ریال در میارن، به دلار خرج میکنن. بحث امروز و دیروز نیست، صرف بحث بنزین نیست، اما الان تنگنای جمهوری اسلامی قرار گرفته که نه راه پس داره نه راه پیش. عملا ما 12 سال پیش قانونی رو اجرا کردیم با زور، با بدبختی، با هزاران هزار هزینه سوخت و سهمیه بندی کردیم، قرار شد این سوخت به قیمت‌های جهانی نزدیک بشه توی یک بازده زمانی و ما به ازاش به دهک‌های پایین جامعه این پرداخت بشه. 12 سال جمهوری اسلامی داره 45500 تومان تو جریان در چارچوب هدفمندی یارانه‌ها به مردم میده، اما خب آخرش چی؟ آخرش ما دقیقاً بعد از 12 سال همون نقطه‌ای هستیم که 12 سال قبل بودیم، یعنی مصرف بنزین در ایران کنترل نشده، قاچاق بنزین همچنان ادامه داره و بنزین ایران ارزون ترین بنزین در کل جهان میتونه، میشه حساب کرد که در کل جهان ما تقریبا ارزون ترین بنزین رو داریم میدیم به مردم و کارش هم نمیشه کرد. جمهوری اسلامی الان دیگه وضعیت اقتصادیش طوری نیست که بخواد بده، عملا دیگه بنزینی نیست که بخوام با این قیمت بدن، مگر اینکه چشم‌پوشی کنن از درآمد صادرات بنزین. خیلی ممنونم ازتون. عطا حسینیان، روزنامه‌نگار حوزه انرژی از برلین با ما. و تال پاول، مدیر و بنیانگذار مؤسسه مطالعات سیاست‌گذاری سایبری در اسرائیل از تل اویو با ما هستند. آقای پاول، وقتی که چند روز پیش با شما صحبت کردیم، صحبت از احتمال اقدام تلافی‌جویانه ایران بود اگر اسرائیل رو مسئول حمله به پمپ‌های بنزین بدونه. آیا حمله سایبری که الان به این شرکت اسرائیلی انجام شده از نظر شما همون اقدامیه که بعضی مسئولای ایران وعده‌اش رو داده بودن؟ خب چیزی که ما میدونیم درباره حمله‌ای که دیروز اتفاق افتاد و خبرش صبح امروز منتشر شد اینه که یک گروهی موسوم به بلک شادو که ظاهراً ایرانی هستند موفق شده که یک سرویس هاستینگ، شرکت ایتالیایی که خدمات هاستینگ وبسایت ها رو ارائه میکنه، به اونها حمله کنه.
خب این یعنی این که این هکرها موفق شدن که داخل وبسایت هایی بشن که این کمپانی در سرورهای خودش با سرورهای خودش از اونها میزبانی میکنه، شرکت های ترابری، حتی یک موزه در بینها بود و سایت های دیگر. و خب این هکرها مدعی شدن که تونستن اطلاعاتی از این وبسایت ها بدزدن و به دست بیارن. خب الان یک جور رقابتی هست بین اسرائیل و ایران در این زمینه. اما اگر ما به رویدادهای این هفته قضیه هک شدن پمپ بنزین ها در ایران نگاه کنیم، اینجا حمله که اتفاق افتاده اول از همه در مقیاس ملی بود و دیگر درباره علیه تأسیسات زیرساختی حیاتی ایران بود اون حمله قبلی. اما اینجا یک حمله است به سرورها، به وبسایت ها. بنابراین در بدترین حالت میشه گفتش که یک مقدار داده ها رو از دست دادن، داده ها نشت کرده و از این وبسایت ها به دست این هکر ها افتاده. وبسایت های دوستیابی یا دیتینگ، موزه کودکان، شرکت های ترابری. در بدترین حالت میشه گفتش که به اون زیانباری حمله‌ای که ایران متحمل شده نبوده. بنابراین شاید بشه گفتش که یک گروه هکر یا هکرهای محلی بوده باشن که مورد حمایت رژیم ایران هم باشن. اینو نمیتونیم با قاطعیت بگیم، نمیدونیم، اما من باید اینو بگم که این اولین موردی نیست که چنین حمله ای از این دست انجام میدن. گروه بلک شادو چند ماه پیش هم بود که اونها به یک شرکت بیمه اسرائیلی حمله کردند و موفق شدند که کد فایل های اونها رو بشکنند و از اونها باج خواستند و اونجا باز مسئولیتش رو قبول کردند، اطلاعاتی رو نشت دادند و اون هم بله یک حمله زیانباری بود برای این شرکت بیمه بدون شک، برای اعتبار اونها هم همینطور. ولی خب نمیشه چیزی اونو به شما را آورد که به زیرساخت‌های حیاتی و حساس اسرائیل لطمه وارد کرده باشه. به مسئله باج‌دهی اشاره کردین. گزارش‌هایی هم بودش که در سال 2020 مثلا شرکت‌های اسرائیلی بیش از $1 میلیارد باج به هکرها پرداخت کردن. به نظر شما اگر که به این دو تا حمله نگاه کنیم، کدوم طرف دست بالاتر رو دارن، ایران و اسرائیل، با توجه به اینکه خب اگر که این گروه به ایران وصل بوده باشه ممکنه که باج گرفته باشه یا در هک های قبلی که انجام داده ممکنه که از شرکت های اسرائیلی باج گرفته باشه؟ خب در درجه اول در باره این رقم 1 میلیون من هم شنیدم که خوندم در یک گزارشی که مقام های آمریکایی گفتند که در نیمه اول سال 2021 مبلغ باجی که پرداخت شده بود بیش از $500 میلیارد بوده فقط در 6 ماه. بنابراین 1 میلیون دلاری که ما میدونیم شاید حتی رقم بالایی به شما نیاد. البته گفته شده 1 میلیارد دلار گفته شده از این نظر، ولی من می‌خواستم بدونم که بیشتر از این نظر که به نظرتون کدوم طرف دست بالا رو دارن و به کجا خواهند رسید در این ضربه هایی که به هم دیگه میزنن. خیلی کوتاه لطفا. خب اگر ما فرض رو بر این بگذاریم که این گروه بلک شادو مورد حمایت دولت ایران هست، حکومت ایران هست، تا اینجا به نظر میرسه که ایرانی ها لطمات بیشتری متحمل شدن در حملات سایبری، برای اینکه چندین مورد رو دیدیم که در دهه گذشته از سال 2010 که قضیه استاکس نت رو داشتیم تا به امروز تأسیسات زیرساختی مهم ایران مورد حمله سایبری قرار گرفتن.
تا در موارد مختلف و اینها متهم کردن که یک دولت خارجی پشت اونا هست. چندین مورد از اینها رو ما شاهد بودیم. حالا پمپ بنزین ها هستن، قبل از اون تأسیسات هسته‌ای رو داشتیم اینجا و اونجا. چیزی که ما در مورد اسرائیل، علیه اسرائیل شاهدش بودیم، با توجه به چیزی که از گزارش رسانه‌ها می‌بینیم، می‌خونیم، اینه که بله، به وبسایت‌هایی حمله شده، اطلاعاتی نشر داده شده، شرکت‌های بیمه. منظورتون اینه که، فکر می‌کنم که شما منظورتون اینه که خب ایران هم ضربه زیادی در این مسئله خورده. فقط به خاطر اینکه وقتمون تمام شده و من می‌خواستم که سوال دیگه هم حتما ازتون بپرسم، 5 روز گذشته و ایران هنوز نتونسته این سیستم توزیع سوخت رو برگردونه، به نظرتون چرا همچین اتفاقی افتاده؟ فکر میکنم احتمالاً دلیلش این باشه که اگر که دلیل بستگی داره به انگیزه حمله کننده ها، اگر که اونها میخواستن که برای مقطع قابل توجهی این اختلال رو ایجاد کنن، مثلا ما میدونیم که بسیاری از پمپ بنزین ها در سراسر ایران دچار مشکل شدن، بنابراین شاید این نیاز رو داشته باشن که به صورت فیزیکی یک فردی بره و سیستم اینها رو ترمیم کنه. به عنوان مثال در مورد آرامکو که اونجا ایران متهم شد که پشت این حمله بوده به تأسیسات شرکت نفتی عربستان، میدونیم که حدود 30,000 پمپ بنزین بهش اختلال و صدمه وارد شد و نیاز بود که برن و اینها رو دونه دونه ترمیم کنن، و خب ممکنه که مورد ایران هم یه چیز شبیه به اون باشه. ممنونم تال پاول، مدیر مؤسسه مطالعات سیاست‌گذاری سایبری از اسرائیل. سازمان ملل متحد درباره وضعیت افغانستان هشدار داده و از سران 20 قدرت اقتصادی جهان خواسته جلوی بحران گرسنگی در این کشور را بگیرند. همزمان طالبان خواستار عملی شدن تعهد مالی گروه 20 به افغانستان شدند. اجلاس دو روزه سران گروه 20 امروز در روم پایتخت ایتالیا رسما شروع به کار کرد. در حاشیه این اجلاس رهبران آمریکا، آلمان، فرانسه و بریتانیا در نشستی 4 جانبه از ایران خواستند که از فرصت موجود برای بازگشت به توافق هسته‌ای استفاده کند. همکارم داوود قاری‌زاده هم از روم الان با ما هستش. داوود، یه مقداری بیشتر بهمون بگو از این نشستی که درباره ایران بوده اونجا. باران، قبل از اینکه در رابطه با نشست ایران یا نشست 4 جانبه در رابطه با ایران بگم که اجلاس روز اولش پایان یافت و همین لحظه شرکت کننده های اجلاس در ضیافت شام شرکت می کنند که خود ضیافت شام بخش مهم از اجلاس گروه سران 20 است. تا در اینجا رهبران کنار هم می‌نشینند و صحبت های غیر رسمی در مورد مسائل خیلی مهم جهانی خواهند داشت، از جمله همین که مسئله ایرانش خود یاد کردی و همینطور افغانستان، مسائل چالش های جهانی دیگه مثل تغییرات اقلیمی و همگیری کرونا. امروز البته در جریان جلسات در رابطه با تغییرات اقلیمی و همینطور مبارزه با همگیری کرونا هم صحبت های مفصل صورت گرفت. البته در رابطه با تغییرات اقلیمی پیشرفت چندان نداشتن، ای که چطور بتونن گازهای تولید گازهای گلخانه‌ای رو کاهش بدن، ولی در رابطه با همگیری کرونا توافقای هست و یک اجماع نظر وجود داره و گفته شده که همه موافق با هدف تعیین شده از طرف سازمان بهداشت جهانی هستند که گفته تا نیمه سال آینده میلادی، یعنی تا حدود 8 ماه دیگه، باید 70% جمعیت جهان واکسن کرونا بگیرن. بنابراین تلاش زیاد جریان داره که تا موانع از سر راه ارسال واکسن به کشورهای در حال توسعه هم برداشته شود تا به این هدف دست پیدا کنن. ولی در حاشیه اجلاس امروز نشست خیلی مهم 4 جانبه آمریکا، بریتانیا، فرانسه و
بریتانیا برگزار شد. البته این نشست به درخواست و ابتکار انگلا مرکل صدر اعظم آلمان بود و در این نشست رهبران این چهار کشور در رابطه به برنامه هسته ایران صحبت مفصل داشتند که در پایان این جلسه یک بیانیه مشترک منتشر کردند که در این بیانیه مشترک درباره خطرات که از تسریع فعالیت‌های یا تشدید فعالیت‌های هسته ای ایران که متوجه امنیت جهان است ابراز نگرانی شده و همینطور در این بیانیه گفته شده که تسریع فعالیت‌های هسته ایران و قابل قبول نیست و خیلی نگران کننده است و سعی و تلاش خواهند کرد که جلو دستیابی ایران و سلاح هسته ای را بگیرند. و در یک بخش دیگه از این بیانیه آمده که از 5 ماه پیش که مذاکرات هسته‌ای متوقف شده ایران به اقدامات تحریک‌آمیز دست داده مثل افزایش اورانیوم غنی شده و همینطور اورانیوم غنی شده یه فلزی که گفته این دو اقدام به هیچ وجه کاربرد صلح‌آمیز و یا غیر نظامی نداره و فقط و فقط برای ساخت سلاح هسته‌ای گفتن استفاده میشه. و در یک بخش دیگه از این بیانیه هم از رئیس جمهوری ایران خواستند که سریع باید به پای میز مذاکره و از این فرصت پیش آمده که منظور روشان یعنی احتمال برگشت آمریکا هم به برجام هست استفاده کنند و بیان پای میز مذاکره و گفتگو که به اعتقاد این 4 کشور تنها راه حل سیاسی هست که میتونه از تشدید تنش‌های خطرناک میتونه جلوگیری کنه و گفتند که باید گفتگوها از سر گرفته شوند. داود همونطور که داشتی صحبت میکردی تصاویر زنده هم داشتیم میدیدیم از نشست روم و رهبرانی که برای ضیافت شام داشتن میرفتن. شاهزاده چارلز از خانواده سلطنتی بریتانیا هم بینشون بود که مخصوصا برای مسئله تغییرات اقلیمی فعالیت زیادی انجام داده. درباره وضعیت افغانستان امروز چه گفته شد؟ در مورد وضعیت افغانستان هم نشست‌های دو جانبه و چند جانبه برگزار شده و بر ای که چطور بتانند به بحران انسانی در افغانستان در فاجعه انسانی که در موردش هشدارهای زیاد از طرف سازمان‌های مختلف به خصوص سازمان ملل متحد داده شده بتانند پاسخ بدهند. و در مجموع میشه گفت که کشورهای گروه 20 سه نگرانی عمده در رابطه با افغانستان دارند. یکی که نگرانی هستند که افغانستان بار دیگه به پایگاه امن تروریسم تبدیل نشه و دوم ای که چطور بتانند کمک‌های انسان دوستانه به افغانستان برسانند در حالی که دولت طالبان را به رسمیت نمی‌شناسند و هیچ گونه تعامل و رابطه‌ای هم با دولت طالبان برای فعلا از طرف همه کشورهای عضو گروه 20 وجود نداره. و ای که بالاخره پیامدهای این بحران میتونه خطرناک باشه هم برای کشورهای منطقه و هم همینطور بر کشورهای جهان یعنی با مهاجرت‌های اقتصادی. بنابراین تلاش‌های خیلی زیاد صورت گرفت که تا در این رابطه هم بتونن اینا یک موضع مشترک داشته باشند که چطور برن با این مسئله برخورد کنن. سعی و تلاششون این است که بدون به رسمیت شناختن طالبان و بدون دادن مشروعیت به طالبان بتونن اینا کمک‌ها را به افغانستان بدن. آنچه امروز در جلسه اجلاس یا روز اول اجلاس گروه 20 گذشت در گزارش که آمده کردم. اولین نشست حضوری قدرت‌های اقتصادی جهان از زمان همگیری کرونا. فرصت برای اتخاذ موضع مشترک در قبال چالش‌های جهانی. طی 2 روز آینده رهبران گروه 20 درباره موضوعات مختلف بحث می‌کنند. From the pandemic to climate change. عمدتاً آنها اما مقابله با تأثیرات مخرب تغییرات اقلیمی، مبارزه با همگیری کرونا و وضعیت در افغانستان خواهد بود. در حاشیه اجلاس هم دیدار مهم درباره ایران انجام شد. رهبران آمریکا، فرانسه، آلمان و بریتانیا در یک بیانیه مشترک تشدید فعالیت‌های هسته‌ای ایران را تحریک‌آمیز خواندند. این 4 رهبر همچنین بر بازگشت سریع ایران به برجام و بر اهمیت راه حل سیاسی تاکید کردند. در این اعلامیه از رئیس جمهوری ایران خواسته شده تا از این فرصت استفاده کند و به میز مذاکره برگردد تا به این ترتیب از افزایش تنش‌های خطرناک جلوگیری شود. بحران افغانستان هم از محورهای اصلی گفتگوهای دو جانبه رهبران آمریکا و هند با نخست وزیر ایتالیا بود. رهبران گروه 20 با تصامیم دشوار روبرویند و ویژه درباره بحران انسانی در افغانستان. بیشتر کشورهای گروه 20 در 2 دهه گذشته حضور پررنگ در افغانستان داشتند. کشورهایی که برای سرنگونی رژیم طالبان و از بین بردن تهدید تروریسم به افغانستان رفته بودند 20 سال بعد با وضعیت مشابه روبرو شدند. به علاوه تهدید تروریسم، حالا پیامدهای بحران انسانی هم بسیاری از این کشورها را نگران کرده است.
کمک‌های جهانی با برگشت طالبان به قدرت قطع شد. نظام اقتصادی افغانستان در حال فروپاشی کامل است و کشور با فرارسیدن زمستان در آستانه یک بحران انسانی خطرناک قرار گرفته. حدود 23 میلیون نفر با گرسنگی شدید روبرو‌اند. سازمان ملل از گروه 20 می‌خواهد جلو این بحران را بگیرد. طالبان هم خواستار تسریع روند ارسال کمک‌های تعهد شده از سوی گروه 20 به افغانستان شدند. طالبان می‌گویند حاضرند برای جلوگیری از بحران انسانی، قحطی و مهاجرت‌های ناشی از این وضعیت با جهان همکاری کنند. دونی ماز برگشت طالبان به قدرت می‌گذرد. هنوز دولتشان از سوی هیچ کشور به رسمیت شناخته نشده. رهبران گروه 20 هم به دنبال راه چاره‌ای هستند تا بدون دادن مشروعیت به طالبان کمک‌های انسان دوستانه به مردم افغانستان ارائه کنند. داوود خاریزاده، بی بی سی، روم. هم صحبت می‌کردیم مسئله هسته‌ای ایران، مسئله بودش که امروز سه کشور اروپایی در کنار آمریکا در موردش صحبت کردند. مارک فیتزپاتریک، پژوهشگر خلل سلاح و مقابله با گسترش سلاح‌های هسته‌ای در مؤسسه بین‌المللی مطالعات استراتژیک از ویرجینیا با ما هستند. آقای فیتزپاتریک، در بیانیه‌ای که این چهار کشور صادر کردن، ابراز نگرانی عمیق کردن درباره آنچه که ایران داره انجام میده. گفتن که اقدامات ایران تحریک‌آمیزه، که به میز مذاکرات برنمی‌گرده. چقدر ایران باید نگران باشه از این بیانیه؟ خب من فکر میکنم ایران نقطه نظر خودش رو داره. به نظر میاد که ایران معتقد هست که یک اهرامی داره، نیروی فشار داره، میتونه که در نهایت با فشار آوردن بیشتر آمریکا و دیگران رو وادار به امتیاز دادن کنه. اما از اون طرف آمریکا نشون داده که همبستگی داره با شرکای اروپایی خودش و از همبستگی اونا برخورداره. من فکر نمی کنم ایران باید نگران اقدام نظامی قریب الوقوعی باشه یا یک برنامه جایگزین خیلی سخت، ولی خب به نظر میاد که آمریکایی و اروپایی دارن به اون برنامه جایگزین فکر میکنن. الان وقتی که وضعیت رو نگاه میکنیم، یادآور زمانی که آقای جلیلی مذاکره میکرد سال 86 و همینطور مذاکره میکردن برای این که تعیین کنن که چه اتفاقی خواهد افتاد، بعدن کجا برن، و همینطور مذاکره برای مذاکره بود و بعدش ما قطعنامه های سازمان ملل رو داشتیم. آیا فکر میکنید که الان داره اون دوره تکرار میشه؟ من فکر میکنم این محتمل هست که ما همین پترن، همین وضعیت رو دوباره شاهد باشیم، چون همون افراد دارن برای ایران دوباره مذاکره میکنن. آقای باقری مثلا عضو تیم آقای جلیلی بود و او اون زمان هیچ تمایلی به مذاکرات واقعی نشون نمیداد و الان هم به نظر میاد که همینطور باشه. به نظر نمیاد فردی باشه که قصد داشته باشه امتیاز بده و میخواد که انگار فقط وقت بخره، و به نظر میاد که دلیل موافقت کردن با مذاکره کردن اینه که بخوان قطعنامه احتمالی شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو در ماه نوامبر به تعویق بندازن. بنابراین بله، انگار که این گفتگوهای بی حاصل تا حدی بتونن که هر دو طرف رو تا اندازه‌ای عصبانی کنن. به نظر شما اینکه ایران الان داره غنی‌سازی اورانیوم در سطوح بالا انجام میده، اورانیوم فلزی تولید میکنه و همکاریشو با آژانس کاهش داده، چقدر میتونه مرتبط باشه با آنچه که ایران همیشه انکار کرده، اینکه داره به سمت سلاح‌های هسته‌ای میره؟ چون که الان در این بیانیه‌ای که امروز منتشر شده نوشته شده که ایران به هیچ کدوم از اینا احتیاجی نداره اگر میخواد که یک برنامه صلح‌آمیز داشته باشه. خب من فکر میکنم که اگر شما به وضعیت بخواید واقع بینانه و منصفانه نگاه کنید، یکی دو چیز میبینید. یکی این که ایران قطعاً در گذشته
وارد بخش فعالیت سلاح‌های فعالیت هسته‌ای به قصد رسیدن به اسلحه هسته‌ای سلاح هسته‌ای بود و خب الان هم که ایران وارد این مرحله شده، اورانیوم رو در سطح بالا غنی می‌کنه، اورانیوم فلزی تولید می‌کنه، اگرچه اونها میگن که خب ما چنین قصدی نداریم، آشکاره که دارن به چنین سمتی حرکت می‌کنن ولو به عنوان یک گزینه بالقوه. بنابراین همه اینها دلایلی هست که طرف‌های مقابل ایران رو نگران می‌کنه و من فکر می‌کنم که به هر حال یکی از این روزها به یک اقدامی، یک واکنشی خواهد انجامید. شما مدت هاست که زیر نظر دارید فعالیت‌های ایران، به نظر شما چه اتفاقی افتاد که الان کار به اینجا کشید؟ به خاطر اینکه ایران، دولت قبلی میگفتش که ما به توافق نزدیک شدیم و رهبر ایران هم گفته بودش که تصمیم گیری در مورد مسئله هسته‌ای به دولت‌ها ربط نداره. شما فکر می‌کنید چه شد که حالا اینطور شد و متوقف شد همه چی؟ فکر میکنم در بهار وقتی که ما به نظر میرسید که نزدیک به توافقی هستیم، دلیل اینکه چنین نشد به خاطر دولتی که برقرار بود نبود، به دلیل رهبری بود که بر سر کار بود و هست. آیت الله خامنه ای نمیخواست که اون سازش ها و امتیاز هایی که لازم هست رو باش موافقت کنه، امتیاز بده و همچنین موضوع همینه و حالا دولتی هم در ایران بر سر کار که یک مقدار سختگیرتر هست، شاید حتی محافظه‌کارتر از رهبر ایران باشه. بنابراین بله، مهم نیست که چه دولتی بر سر کاره، مهم اینه که چه رهبری بر سر کاره و الان موضع این دولت کاملا متضاد با مذاکره کردن و کسانی که بر سر قدرت هستند، بر سر کار هستند، گفتن که با برجام موافق نیستند و به همین دلیله که ما الان اینجایی هستیم که هستیم. متشکرم. مارک فیتزپاتریک، پژوهشگر خلع سلاح با ما. در روزهای گذشته در شبکه‌های اجتماعی روایت‌هایی از آزار کلامی و جسمی بعضی از زنان در هنگام زایمان منتشر شده. بعضی زنان گفتند موقع زایمان مورد آزار کلامی پزشک یا ماما یا پرسنل بیمارستان قرار گرفتند. از جمله این خشونت‌ها اشاره به رابطه جنسی است که به بارداری منجر شده. در مقابل بعضی همین نوع رفتار بعضی اعضای کادر درمان را نتیجه فشار کار و حقوق کم کادر بیمارستان و آزایشگاه دانستند. فرین ناصمی گزارش می‌دهد. چندی پیش صدایی از یک زن در حال زایمان و فریادهای دکتر بر سر او منتشر شد. صداهایی که گفته شده در بیمارستانی در اهواز ضبط شدند. این فایل صوتی در اکانت یکی از اینفلوئنسرهای اینستاگرام به نام افشون منتشر شد. بعد از آن زنان زیادی از تجربه آزار کلامی و برخوردهای بد فیزیکی با خود در هنگام زایمان صحبت کردند. بدرفتاری با مادران در حین زایمان موضوع جدیدی نیست. روزنامه همشهری 14 سال پیش با ناهید خداکرمی، دبیر وقت انجمن علمی مامایی ایران، مصاحبه کرده بود. این صحبت‌های خانم خداکرمی. نمیتوان منکر شد که بدرفتاری تیم درمان از جمله ماما یا پزشک ممکن است در برخی بیمارستان‌ها مشاهده شود. مهمترین علت آن نقص در سیستم بهداشتی و استاندارد نبودن نیروی انسانی است. حتی در سال 98 کمپین آنلاینی هم راه افتاد و مادران از تجربه خود از بدرفتاری ماما، پرستار و دکتر زنان هنگام زایمان گفتند. ایسنا هم پارسال گزارشی از تجربه‌های تلخ مادران هنگام زایمان تهیه کرد. در آن چندین زن گفتند تجربه بدی از زایمان دارند و حتی یکی از آنها گفته بود آنقدر با او بدرفتاری شده که 4 سال از تحت نظر روانشناس تلاش می‌کند این خاطره را از ذهنش پاک کند. این صحبت‌های فهیمه، ساکن تهران، که تجربه‌اش را با بی بی سی در میان گذاشته. به بیمارستان خصوصی مراجعه کردم و سزارین هم کردم. موقعی که داشتن بخیه می‌زدن شروع کردن در مورد شلی پوستم و اندامم و چاقی و لاغری حرف زدن و گفتن این مطلب که این اصلا اهمیتی نمیده به بدنش و از این حرفا. فکر کنین من تو شرایط استرس‌زا زیر زایمان زودرس با هوشیاری کامل این حرفا رو میشنیدم از زبان به اصطلاح فرهیختگان کشورم که با تجربه هم هستن. چقدر آزاردهنده بود برام. گاهی آزارهای کلامی اشاره به رابطه جنسی دارد که منجر به بارداری شده. گاهی هم به شکایت ختم می‌شود. اما فرشته به ما میگوید شکایت نتیجه نداده.
ماما به هم میگفت جمع کنیم بساتو، چقدر لوسبازی در میاری. اون زمان که پاهات بالا بود، خیلی معذرت میخوام اینجور میگم، پاهات بالا بود داشتی کیف و حالتو میکردی، یادت رفته الان اومدی لوسبازی تو برای ما آوردی. بعد دکتر متخصصم اونجا بود، فقط لبخند میزد. دیگه حاضر نشدم اونجا زایمان کنم، با درد خودم رسوندم یه بیمارستان خصوصی که زایمان کردم. بعد از اینکه زایمانم تموم شد، سرحال شدم، رفتم از اون خانم ماما شکایت کردم و از اون دکتر متخصصم شکایت کردم، ولی شکایت من به هیچ جا کشیده نشد. البته چند بار اون خانم ماما مجبور شد بیاد در خونه من، آدرس پیدا کرده بود و میگفت باید بیای رضایت بدی. فقط همین برای من خوشحال کننده بود که مجبور شد برای رضایت کلی در خونه من بیاد. حاضرم نشد معذرت خواهی کنه. آخر سر من دیگه بخشیدم. اتاق 302. با یک سرچ ساده درباره زایمان به تبلیغات بیمارستان ها می رسید. اتاقهای خوشاب و رنگ و تمیز و مدرن و دعوت به زایمانی آرام و بی دغدغه و سلامت. اما روناک می گوید هنگام زایمان در بیمارستان خصوصی آزار دیده. یادمه که من درد شدیدی داشتم و گفتم سر پا وایسا که جنین بیاد پایین. وقتی سر پا وایسادم، خون ریزیم ریخت روی سرامیک و درد وحشتناکی که داشتم. خدمه اومد و به شکل خیلی بدی سر من داد زد و من دعوا میکرد که برین سرامیک رو کثیف کردی. خب چیزی بود که دست خودم نبود. بدی قضیه این بود که میرفتم در از طرف پدرم، مادرم، همسرم، پدر همسرم، مادر همسرم بهش پول میدادن که مراقب من، حواسش به من باشه و اون صداشو میشنیدم که خیالتون راحت، همه چی مرتبه. و وقتی هم برمیگشت اینطوری بد دهنی میکرد. در مقابل اما ماماها از فشار کار و دستمزد پایین برای من گفتند. من یک ماما هستم، پرسنل رسمی بیمارستان دولتی که 10 سال سابقه کار دارم. 7 سال از این 10 سال در یکی از شهرستان‌های استان خراسان تو زایشگاه اتاق عمل زنان خدمت کردم. شاید بشه گفت که این 7 سال خدمت من مثل کابوس بود برام. از شیفت‌های فشرده و سنگین شروع تا حقوق کم و کارانه بسیار کم که بسیار از اوقات حتی داده نمی‌شد، الانم که کامل قطع شده. شفتای ما به شکل تک نبود و اینطور بود که یا صبح است یا شب و صبح با هم بود. بسیاری از اوقات ما تا صبح بیدار بودیم و زایمان می گرفتیم. بسیاری از منتقدان اما می گویند فشار کار و حقوق کم مجوزی برای آزار مادر در حال زایمان نیست. درد زایمان دردی است که نظیر ندارد. می گویند زنان موقع زایمان نیاز به درک و همدلی بیشتری دارند. بسیاری از زنانی که هنگام زایمان آزار دیدند میگویند این آزارها تا سالها همراه آنهاست و یکی از زیباترین روزهای زندگیشان را به خاطره ای تلخ تبدیل کرده. فرین عاصمی، بی بی سی. بسیاری از زندانیان در ایران میگویند که به غذای کافی و حتی آب آشامیدنی مناسب دسترسی ندارند. بی بی سی فارسی با بیش از 30 زندانی مصاحبه کرده، از جمله زندانیان سیاسی و امنیتی که در 3 سال اخیر در زندان بوده یا همچنان هستند. برخی از زندانیان گفتند که برای تامین هزینه‌های زندگی در زندان سختی‌های زیادی کشیدند. فاطمه جمالپور در گزارشش به سوء تغذیه و کار در زندان‌های ایران پرداخت. زندان قرچک بندی داره به اسم بند مادران که خانم‌هایی که باردار هستن یا شیرده هستن و بچه‌هاشون زیر 5 سالن توی این بند نگهداری میشن. این بچه‌ها خیلی اسم خیلی از میوه‌ها رو نمی‌دونن، طعم خیلی از میوه‌ها رو نمی‌دونن. زندانیان میگویند وعده غذای معمول زندان این هاست: صبحانه یک نان لواش و یک پنیر یا مربای تک نفره، ناهار اغلب برنج و سویاست. هفته‌ای 3 بار سویا پلو. از یک دکتر تغذیه در داخل ایران پرسیدم داشتن چنین رژیم غذایی در بلند مدت چه تأثیری بر سلامت افراد دارد. از نظر روحی و جسمی آسیب پذیر میشن، توان ترمیمی بدن افت میکنه و به طور کلی متاسفانه بافتهای فعال و حیاتی بدن تحلیل میرن. در زندان خبری از میوه و سبزی نیست. بیشتر زندانیا از پیاز استفاده میکنن به عنوان میوه. تو بندهای عمومی غذا کم میومد، یعنی اینقدر کم می اومد که برای مثلا یک قاشق برنج بیشتر با هم دیگه دعواشون میشد. سرانه غذای زندانیان در بودجه امسال کمتر از 15,000 تومان برای 3 وعده در روز است. توی زندان قرچک اگر تمکن مالی داشته باشی، کنسرو میخوری. زندانیان میگویند به خاطر کیفیت بد غذا ناچار به خرید از فروشگاه زندانن. بطری ها باید بری 5,000 تومان.
زندان ها این فروشگاه هاشون زیر نظر یک شرکتی هست به نام حامی. انحصاری در داخل زندان ها فقط این فروشگاه زندان. همه چی هم در هست دیگه، چیزایی که لازم دارن. زندانیان میتونن با توجه به توان مالیشون از اینجا خرید کنن. بعضی زندانی های قدیمی تر برای خرج غذا تخت هایشان را به زندانیان جدید میفروشند. در زندان های ایران دست کم 70,000 زندانی کف زمین میخوابند. 600 نفر در 10 تا اتاق قرار زندگی کنن، حداقل باید 50 60 نفرشون فقط توی سرویس های بهداشتی بخوابن. کجا خوبه بهشون جامون میبینید دیگه، مسئول زندان بگید آقا شما ندارن رفتین میان جان کار نمیشه بدن بکنه. خشونت در زندان، تجاوز توی زندان، مافیای عجیب و غریبی که توی زندان مواد وجود داره و اووردوزایی که روز به روز شاید تجربه کنیم، این وضعیتی که یه بخش زیادیش رسمیت پیدا کرده توسط خود مدیران زندان و توسط در واقع سازمان زندان دارید. همه این اندرزگاه همینطور متراکم و فشرده. اکثر اندرزگاه ما اینجوری. خواهش میکنم واژه زیستن رو آلوده به اون چیزی که در واقع توی زندان قرار رخ دادنه نکنیم، بذاریم زیستن بمونه برام. معمولا بچه ها توی زندان کار میکردن یا برای زندان کار میکردن یا هم که مجبور بودن برای اشخاص کار بکنن. یه سری کسایی که خولدار توی زندان محسوب میشدن این کارگر شخصی داشتن، یعنی اینجوری بود که ظرفاشون رو میشستن، لباساشون رو میشستن. زندان تنور مهارت را داغ میکنن. از این تنور گرم کردن ها البته برای زندانی اغلب نانی در نمی آید. پنجاه هزار زندانی برای سازمان زندان های ایران کار می کنند. از کار در مزرعه پرورش شترمرغ تا تولید کرم کمپوست. اشتغال برای بیشتر از 1/4 زندانی ها از جمله زندانیان سیاسی و عقیدتی فراهم نیست. اغلب مزدی برای دسترنجشان و این رجزدنها نمی گیرند. بخوان تلفن بزنن یا ملاقات داشته باشن و توی کارگاه شرکت کنن، میتونن مثلا ملاقات داشته باشن، میتونن تلفن داشته باشن. زندانیانی که هرچه سوزن میزنند خرج زندگیشان در نمی آید. یک مقداری از مخارج ماهیانشون رو میتونن تامین کنن. زندانیان از بیمه، سنوات، مرخصی و پاداش و عیدی محرومند. روزی چند ساعت کار میکنم آقای امیری؟ اینو از ساعت 8 تا 4 بعد از ظهر. حقوق ماهیانه زندانیان کارگر برای 8 ساعت کار هر روزه کمتر از ماهی 700,000 تومان است. درآمد سازمان زندانهای ایران از اشتغال زندانیان سالی 2000 میلیارد تومان است. حدود 118 برابر بودجه امسال پوشاک و غذای زندانیان. سازمان زندان ها از قبال زندانیان سود میبره. سودهای کلانی که سازمان زندان ها از طریق همین فروشگاه ها، از طریق این دامپروری، از طریق این کشاورزی ها که واسه زندانی ها انجام میشه، از طریق همین کارگاه ها و این فروشگاه های عظیمی که در واقع رانتش فقط برای سازمان زندان ها بود، این سودش واقعا خرج چی میشه؟ ما هرچی تو زندان نگاه میکردیم همه امکانات داخل زندان رو خود زندانیان فراهم میکرد. رئیس سازمان زندان‌های ایران می‌گوید این درآمدها صرف توانمندسازی زندانیان و خودکفایی زندان‌ها می‌شود. تعداد زندانیان در زندان‌های ایران در 3 دهه اخیر 28 برابر شده. وقتی تو زندان هستی خب ناچاری باید کار کنی دیگه، و اون کاری که در واقع اونها میگن باید مثلا شما 10 ساعت در روز بشینی سوزن بکنی توی یه برسی که کمک کنی به ساخت زندان‌های دیگه که قرار تو همه بیابون امسال تو قراره بیان دوباره توی زندان، برای اونا زندان بسازی. فاطمه جمالپور، بی بی سی. گروهی از پناهجویان که از اعضای یا مدافعان حقوق اقلیت‌های جنسی و جنسیتی در افغانستان هستند، وارد بریتانیا شدند. این گروه 29 نفره اولین کسانی هستند که بعد از پایان عملیات خروج پناهجویان و شهروندان خارجی از فرودگاه کابل به بریتانیا منتقل شدند. مؤسسه‌های خیریه بریتانیایی و کانادایی در انتقال این افراد با دولت بریتانیا همکاری داشتند. آرمیتیس اکبری، فعال حقوق دگرباشان افغان از پراگ در جمهوری چک با ما هستن. خانم اکبری، شما اگر میشه یه مقداری برای ما از وضعیت دگرباشان و زندگیشون در افغانستان بگین، چه مشکلاتی اونا اونجا دارن؟
با سلام احترام خدمت شما. اول از همه اسم من آرتمیس هست و آقا هستم. خیلی عذر میخوام ازتون، اسمتون رو اینجا اشتباه نوشتم. آقای آرتمیس اکبری. خب برخلاف حرفایی که بعضی از رسانه ها و بعضی از افراد میزدن و میگفتن که طالبان تغییر کرده و طالبان ثابت نیستن، توی این دو سه ماه برای ما ثابت شد که طالبان نه تنها تغییر نکردن بلکه بدتر هم شدن. ما با اینکه دو سه ماه گذشته از حکومت طالبان، توی این دو سه ماه گزارشات خیلی وحشتناک دریافت کردیم. دقیقاً یک هفته بعد از اینکه کابل توسط طالبان دستگیر شد، یک مرد همجنسگرا توی کابل توسط دو سرباز طالب مورد ضرب و شتم قرار گرفت و همینطور هم کمتر از دو هفته پیش یک مرد همجنسگرایی که به خاطر گوشیش عکس‌ها و محتوای همجنسگرایانه بود مورد ضرب و شتم قرار گرفت و 80 ضربه شلاق به اون زدن و به خاطر اینکه توی دست راست اون یک تتو نوشته بود 80 ضربه شلاق دیگه به کف پای اون زدن. همین این شرایط در مجموع باعث شده که دیگرهاشون بترسند و توی خونه‌های خودشون بمونن و همینطور هم خیلی از افراد سعی می‌کنند که از مرزها به صورت قانونی و غیر قانونی خارج بشن و به کشورهای همسایه پناه ببرن. ما توی این دو سه ماه سعی کردیم، خود من اسم 300 نفر رو دادم و سعی کردیم که از طریق سازمان‌های مختلف به اونها کمک کنیم و وارد کشورهای اروپایی مثل سوئد، ایرلند، انگلیس، اسپانیا، آمریکا و کانادا بشن و بخش زیادی رو هم سعی کردیم که به کشورهای همسایه پناه ببرن و خانه‌های امنی رو براشون ایجاد کردیم تا زمانی که پرونده پناهندگی اونها بررسی بشه موقتا توی اون خونه‌های امن داشته آقای اکبری، من می‌خواستم که درباره وضعیت قبل از طالبان هم بپرسم، چون خیلی گزارش‌های اون زمان مطرح بودش که باز هم افراد اقلیت‌های جنسی نمیتونن در بین جامعه آزادانه زندگی کنن، خیلی‌ها مجبور میشن ازدواج بکنن و جامعه هم پذیرای اونها نبوده. در اون زمان چقدر کار شده بود تو 20 سالی که طالبان نبود برای اینکه وضع بهتر بشه؟ خب باید ما میتونیم این مسئله رو از ابعاد و جهت‌های مختلف بررسی کنیم. نگاه کنید توی قانون افغانستان توی قبل از طالبان مجازات اعدام برای رابطه دو همجنس نبود، بلکه فقط مجازات زندان بود و طبق صحبتی که با خیلی داشتم اونم این بود که دگرباش درخان الان بین بد و بدتر مجبور هستن بد و انتخاب کنن و همینطور هم توی حکومت قبلی رسانه‌ها توی این چند سال اخیر و بعضی از مقامات حکومتی سعی می‌کردن از جامعه دگرباشان حمایت کنن. توی همین چند سال رسانه‌های مختلف ها گزارشات زیادی سعی کردن، گزارشاتی تهیه کردن و سعی کردن در این مسئله آگاهی رسانی و اطلاع رسانی کنن، اما الان با اومدن طالبان دیگه رسانه‌ها مثل قبل نمیتونن اون آگاهی رسانی و فرهنگ سازی رو انجام بدن و همینطور هم اون مجازات زندان قراره به اعدام تغییر پیدا کنه و این مسئله رو نباید یه مسئله مهمی که پیش اومده اونم اینه که توی این 20 سال شبکه‌های اجتماعی توی افغانستان گسترش پیدا کرده و این باعث شده یک بستری برای به دم انداختن و تلو انداختن دیگر باشد افغان ایجاد بشه. ما توی این مدت گزارش های زیادی دریافت کردیم برای اینکه طالبان با اکانت های جدید ما توی فیسبوک و توییتر و اینستاگرام سعی میکنن مدعی میشن که جز جامعه LGBT هستن و جامعه LGBT رو سعی میکنن فریب بدن و به تله بیاندازن و همینطور هم توی این مدت ما دیدیم که دیگر باشد افغان به صورت گروهی بر حملات سایبری انجام میده. خیلی ممنونم ازتون آرتمیس اکبری. آقای آرتمیس اکبری فعال حقوق دگرباشان افغان از پراگ. خیلی عذرخواهی میکنم که اول برنامه اسمتون اشتباه شد. و شادی امین عضو هیئت مدیره سازمان ایلگا جهانی از برلین با ما هستن. خانم امین، سازمان شما هم فعالیت زیادی داشته برای کمک به دگرباشان افغان که در افغانستان بوده بودن و برای اینکه بتونن نجاتشون بدن و خارجشون کنن. یک مقداری از این تلاشاتون برامون بگین و چطور راستی آزمایی میکنین درخواستهایی که میشه، چون اینطور که گزارش شده صدها درخواست سازمانهای مختلف دریافت کردن از طرف افغانها. سلام عرض میکنم خدمت شما. بله، مسئله بسیار مهمی هست. اتفاقات دو ماه و نیم گذشته در افغانستان همه ما رو به فکر فرو برده، تمام ما متاثر از این شرایط هستیم. هم به نظر من مردم ایران با توجه به سیاست حمایتی جمهوری اسلامی و هم به ویژه مردم افغانستان و فعالین مدنی افغانستان، اما آنچه که بسیار جلب توجه میکنه وضعیت جامعه LGBT یا همان افراد همجنسگرا، ترانس و همینطور میانجنسی هستش که در افغانستان در دوره های قبل هم به دلیل متاسفانه عدم آگاهی در سطح اجتماع از خشونت وسیع در اجتماع رنج میبردن،
هیچ گونه حمایت قانونی در موردشون اعمال نمیشد. با قدرتگیری طالبان این وضعیت به مراتب وخیمتر شده، یعنی کشتن یک فرد همجنسگرا در خیابان، در خانواده متاسفانه هیچ گونه عقوبت قانونی نخواهد داشت. داریم میبینیم این رو، عده زیادی مجبور شدن خونه و خانواده‌شون رو ترک بکنن. حتی فعالین زنانی که در این حوزه حرف زدن در رادیوهای محلی، در نشریات محلی یا مصاحبه‌ای کردن در دوره‌ای که امکان این فعالیت‌ها موجود بود، امروز در خطر جدی هستن. به همین دلیل سازمان ایلگای جهانی که بزرگترین سازمان LGBT در سطح جهان هست، بیش از 1600 سازمان عضو این سازمان هستند، در واقع تصمیم گرفت. من عضو هیئت مدیره این سازمان هستم از طرف ایلگای آسیا. ما اقداماتی کردیم برای اینکه بتونیم کمک بکنیم به فعالین حوزه LGBT و همینطور افرادی که متعلق هستن به این جامعه، یا همجنسگرا هستن یا ترنس هستن و یا به عنوان اینترسکس یا میانجنسی شناخته میشن، بتونیم کمک بکنیم که از کشور خارج بشن. البته همیشه راه حل این نیست، همیشه هم ممکن نیست، ولی ما در با کمک با یک سری سازمان‌های دیگه مثل سازمان رینبو که یک سازمان بین‌المللی است و همینطور سازمان سنوال، ما همکاری‌های رو سازمان دادیم که با کمک مسئولین سفارتخانه‌های کشورهای مختلف در کابل بتونیم این انتقالا رو انجام بدیم. راستی آزمایی این مسئله در وهله اول توسط فعالین شناخته شده در خود افغانستان است و همینطور شناختی که خود ما به واسطه سابقه کارمون در شش رنگ که به دلیل کار فارسی زبانمون با بخش زیادی از فعالین این حوزه ارتباط داشتیم، طبیعتاً میتونیم امکان جمع‌آوری اطلاعات در مورد افراد رو فراهم بکنیم. چه حمایت‌هایی میشه اینجا ازشون برای اینکه بتونن زندگیشون از اول شروع کنن؟ ببینید، وقتی که این افراد تقاضاشون رو به ما مطرح میکنن و پس از پروسه راستی آزمایی که متأسفانه پروسه دردناکی است، برای اینکه واقعا زندگی در اون شرایط برای هر کسی سخت است و شما باید انتخاب بکنید که کی با سرعت بیشتری مجبور جانش رو برداره و از اونجا خارج بشه، بعد از این روند اینها به کشورهای مثل هند، ما با سازمانهای پناهجویی در هند داریم کار میکنیم که بتونن به اونجا منتقل شن، یا در پاکستان. در غیر این صورت تعداد بسیار محدودی و کشورهایی مثل کانادا، مثل ایرلند، مثل انگلستان و آلمان میپذیرن. با این کشورها در مذاکره هستیم که این تعداد رو افزایش بدن. وقتی به این کشورها وارد بشن، طبیعتاً به عنوان پناهجو کیسشون مورد بررسی قرار میگیره و میتونن از امکانات یک پناهجو در اون کشور استفاده بکنن و زندگی عادی و روال عادی زندگیشون رو به عنوان یه فرد تبعیدی ادامه بدن. خیلی ممنونم ازتون. شادی امین، عضو هیئت مدیره سازمان ایلگای جهانی از برلین با ما. به پایان 60 دقیقه میرسیم. میتونید این برنامه و برنامه‌های قبلی ما رو در وبسایت BBC فارسی و یوتیوب تماشا کنید. ممنون که در این 60 دقیقه با ما همراه بودید.